تا عین طریق نشوی توان سفر در طریق نداری. تا عین جاده نشوی توان سفر در جاده نداری. بگذار روح تو چون دل خالی نیلوفر بامدادی تشنه ناله های درد باشد. مگذار آفتاب آتشین قطره‌ای از این سرشک درد را بخشکاند. پیش از آن که خود تو آن را از چشم دردمندی سترده باشی. بگذار هر سرشک سوزان انسانی در دل تو ریزد و در آنجا کاشانه کند. هرگز آن را پاک مکن مگر زمانی که آن دردی که این سرشک را زاییده زایل شده باشد. ای تویی که دل ارحم و راحمینی، اینها جویبارانی هستند که کشتزارهای مهر و محبت را آبیاری می کنند. یافتن اینها در آن خاکی که شکوفه‌های نیمه شبان بوددها می رویند بس دشوارتر و دیدن آنها از گل درخت وگای کمیابتر است. اینها بذر آزادی از تولدهای دوباره اند. آرهارت را از تقلا و تمنا بی‌نیاز می کنند و او را از سرزمین‌های وجود مطلق به آرامش و فیضی میبرند که فقط در زمین سکوت و عدم شناخته شده‌اند. هوس را بکش و چون آن را کشتی هوشیار باش، مبادا مرده دوباره برپا خیزد. عشق به زندگی را بکش، اما اگر تنها میل به زندگی و ترس از مرگ را ذبح کردی، مگذار به آتشی برای زندگی جاودانه تبدیل گردد. بگذار جایگزین گریزی به ابدیت باشد. هوس هر چیزی را از سر بیرون کن. کارما و قانون تغییر ناپذیر طبیعت را آزرده مکن. فقط با آنچه شخصی، گذرا، ناپایدار و ناپایاست ستیزه کن. طبیعت را یار باش و با آن سازگار و کارساز تا تو را یکی از خالقان خویش پندارد و در برابرت فروتنی کند. و آنگاه او درهای سرای اسرار خود را به روی تو می گشاید پیش از آنکه نگاه تو گنجهای پنهان او را در ژرفناهای دل بکر پاکش نظاره کند. خود را عریان آشکار کن، گرچه از مادیات بی‌نیاز و بیزار نیست، اما گنجینه‌هایش را فقط با چشم روح می‌توان دید.